نه نشون یه بره. دوزشون رو کمتر کرده. خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. خب الان ساعت 6:24 صبحیم. متاسفانه تنظیم خوابم کلن به هم ریخته و نمیتونم بخوابم شب. اومدم جلوی خونه یکی از همکارا و تا اینکه بریم مدرسه. ولی خب بیاین یه آهنگی با هم گوش بدیم. گوش میدیم الان آهنگو. دوست داری باز واسم ناز کنی نه تو فکر کردی یه بچه پاستوری زن تو بمانه میخوری دافی جیگر از چی میگی دوست داری باشی پیشم میخوام بخونم تا زیرا باز بره بالا بیشتر ولی امشب شب به جمعه حالا بگا پیشم ای سیگار لعنتی کن بده حالا باز من تا دختر حرفم خیلی رخ بگم حالا واسط من وقت ندارم توی 24 ساعت خرابه توی خیابون سوار کن بزن میترسم حرف درارم مردم واسمون میگی صدام خوافه باشه قبول بیا ماچت کن نتا که جاشه کبول از این بحث رو نشیم و بچسبیم بهش همه بدونن اینو چه کسی نوشت ما مست و باطیلیم با دست و پا میریم تا اصل و تا مریخ را دست و پا کنیم تا بری فضا راحت 24 ساعت فکر من اینه که بگم چی دیدم که ندیدی تو یا که چیزی بخونم که نشنیدی خود پس مشتی بی تو فاز نمیده پس شاید دوستان واسهتون جالب باشه این چیزهایی که جلوی مغازه هستن چیزهای نمکن و اینکه اونا رو صاحب مغازه ها داخل مغازه نمیذاره از ترس اینکه دزدیده بشن، چون میدونه کسی نمک نمیدزده داخل ایران، چون مردم ایران به نمک احترام زیادی میگذارن و یک فرهنگ بسیار غنی پشت این ماجراست که حتما بعداً در این باره با شما حرف میزنم. حالا دنیا عمر یه حرکتی نشون میده. دنیا بیا انجامش بده دوباره. دنیا بشین، دانیال بشین. دستت نشکن. نه نشون یه بره. خب دانیال بس بابا آقا رفیقی خب بس برین استراحت. داخل کارواش تا ماشین رو تمیز کنیم. کارواش قبلی که میرفتم پیشش خب ترتیب بود. خب دوستان واقعا خسته شدم. دلم میخواد برم پارک و دوست دارم شما پارک رو داخل روزم ببینیم به غیر از شبا که من رانندگی میکنم و یه پخش بنده میذارم. ماشین نه میتونم زومش کنم یا نه.
رفتم داخل پارک از پای فیلم برداری کنم چی با این صحنه روبرو شدم. تصادف. سلام. يلا بخواه خوازم چی کنی؟ آلتازای؟ عکسی جوریان؟ سلامتی قربونت عزیزم قربونت حالی ده ایره عکاسی بجوریم نه؟ عکاس ماری خیلی؟ انا خمت تجربه حمزه عزیز سلام علیکم خوبی؟ یالا خوبه حمزه این چی آوردی همراه؟ یو اینه واسه آتش اینگاه زیاد جمع نیکنی میگم سه که دیلم دیگه خور دردی کنه رنش هم دوست نهارم یه تایی برداریش یا نه؟ یه نه قابل ارزاه؟ قابل تناره قابل تناره
هندی بری همراه دیگه چی کارت کنم تو که دیگه از خودم عوضش میکنیم حاجی یک آپشن قشنگتر حالا زخیم‌تر بویه از این بیفالا بیفته خیلی فرقی رنگ بهترش نمیشه؟ ها؟ رنگ بهترش نمیشه؟ اندازه چون خوشم یا نه؟ ها اندازه نه سن لارز ایکس لارز دیون اندازه نه لارز با بکش لازم تو لارزه لازم بکش دستی خب؟ اینه آستیش بکش نمیتونه نه نه سکون میخوام دیگه مکلن و دومه نه الان این خیلی من اصلا بده چه خیلی تاثیر بزرگتر نیست نیست اینو شاید نپوش اینو یه خیلی فالو بکنی چه اینجور 500 قیمتش وای مگه خدا یه 2500 موسیقی چندی بی؟ یکی یکی 300 هی رو هی رو نه یه از رنج قوی داریست نمی؟ ما هم یه پیدا کردیم اون خیابون که بودی هم اونشون برداری میگیره؟ آه میگیره؟ لازم بدن قاسم فرو دایم پیچی؟ ایکس لازم لازم بگوش دستی که کام بوده ناز شبرو بزرگ کرد تو کده که بهتر یه رمی خود برم من اندامه بازم داری دسته شفتینش کوتاه نه چیزی نه آستینش که ما بیتوره مدل چه؟ چه مدلی؟ نه مدل بیفالو پشت کنم او اینو برده بیستی شد کوچه همون دینو اینه همه بیتویی نه تبیت مارک دورزا نیاغش بکس چندی بود؟ ای باش یک دویسته به تگم یک و سه به تگم یک و سه دنی به یک و سه کار چیچش قشنگی؟ او بهتره؟ الان منی که پوت ایسا سوزده هیچ آبر کرم باید اینو فوش اومد او بهتره؟ اینو آقا زلال چی؟ او بهتره؟ بگم او بهتری گوی نه من عزیزم آدم بگم بیا همون گفتش برو یه اون خیلی بچت کرده اون اصلا کشکی دو بیم اون به کلاست نمیاد کلاست برده زیر ساعت کلاست زدی داغون کرد بهتر این بهتر مبارک بهتر نه
بهتره. ها چی بیسی دایی؟ کوچیک برات من اینو بزنم اینجا. تو دست و پا نباشه. کله هم دارم نه؟ آره فروشم دیدیمش. مبارک باش. این کت از جا بردارم جمعش کنم. ایمان چند کافشن بید دیگه خیلی خستم کردی امران. بخش عزیزم. امران خان. حالا کاپشان هم آقای فیلمبردار شده. ریش از زیاد کوتاه شناسیش؟ این چه کرده این کوچه هم میشه من 2013 میشه میشه که این من کار چه کردم هفته 76 هفته آن دست دارم خیلی خوش اومدید. خدا سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. متاسفانه با خبر شدم که در یکی از استانهای ایران سیلی رخ داده که به واسطه اون راه‌های ارتباطی با مردم عشایر قطع شده و متاسفانه چندین نفر در این سیل مفقود یا کشته شدن. این که من اگر
آدم سابقی بودم حتما با این خبر دوباره افسرده می شدم، ولی شما واقعا دارین به من کمک میکنید. این چه من واقعا نمیتونم همه رو نجات بدم، این چه نمیتونم اتفاقات جهان رو من کنترل کنم. ناراحت میشم ولی خب میدونم چه کاری هم از دستم بر نمیاد. حتما در آخر ویدیو کلیپی از این سیل منتشر میکنم. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. در این ویدیوها کمتر سوال پرسیدین از من و شاید ناامید شدین از پاسخهای من یا اینکه ناراحتی. خب سوالات من بیارم. نشه چرا حساب شما همیشه مسدود میشه؟ خب چون برای وام گرفتن چند نفر من ضامن شدم و اونا به خاطر عدم پرداخت قسط هاشون بانک حساب های ضامن ها رو میبند. اگر میتوانستی به هر جای دنیا بروی کجا میرفتی؟ اینا رو من قبلا گفتم بهتون، حالا که این چه واقعا کجا رو دوست دارم ببینم. شاید اولین جایی چه بخوام ببینم برای مسافرت رفتن جنگل های آمازون باشه. خب نوشته چرا اغلب ناپدید میشه؟ چرا دیروز ویدیو نذاشتی؟ خب دوستان، من به خاطر این مصرف داروهای ضد افسردگی تنظیم خوابم کلا به هم ریخته و یا همیشه خوابم یا اینکه اصلا نمیتونم بخوابم. به خاطر همین نمیتونم حالا مدیریتش کنم اینجور چیزا. الانم دیروزم رفتم پیش روانپزشکم و گفتم که همچین مشکلاتی واسه من پیش میاد. حالا خوشبختانه داروها رو دوزشون رو کمتر کرده و تقریبا به روال سابقم برگشتم، تنظیم خوابم. چرا خواهرتون نمیخواهد داخل ویدیو باشه؟ چون شوهرش اجازه نمیده و این چه خودش هم دوست نداره که در معرض دید قرار بگیره و از اون زدم خانوادم که با من مشکل دارن اجازه این کارو بهش نمیدن. خب دوست عزیز دیگه پرسیدن این دو تا بچه چه کسانی هستن؟ خب ابوالفضل و نیما حالا به خاطر اتفاقی که واسه خانواده‌شون افتاد مجبور شدم من به صورت موقت سرپرستیشون رو قبول کنم و الانم خواهرم به هم کمک کرده و اونا رو داره بزرگ میکنه. حالا اتفاقاتی افتاده در این مدت که نمیتونم بگم
که مشکل اونا چی بوده. پدر و مادرشون رو پیدا کردن، ولی خب انشاءالله بعد از اینکه مشکلاتشون حل شد در این باره حرف میزنیم. چه زمانی سد ساخته می شود و مدرسه را خراب می کند و بعد از آن بچه ها کجا به مدرسه می روند؟ خب تا پایان امسال، تا پایان سال تحصیلی خب اجازه ندارن که روستا رو خراب کنن یا این چه سد درست کنن دیگه، و زمان دقیقی هم برای احداث سد وجود نداره، چون مشکلاتی واسه احداث پیش اومده که ساخت سد رو به تعویق انداخته، مثل شکایت چندین استان دیگر، مخصوصا استان کهگیلویه و بویراحمد، که واسطه اون شکایت فعلا ساخت سد به صورت موقت کنسل شده. چون وقتی این سد ساخته بشه حدود 20 تا روستا از استان کهگیلویه بویراحمد زیر آب میره و طبیعت اونا رو واقعا خراب میکنه. خب درباره سایر کانال ها پرسیدیم. خب نوشته امران من مراسم عروسی را در چند کانال تماشا میکنم و بسیاری از مردان تفنگ آورده بودند و گلوله های زیادی را برای مهمان شلیک میکردند. خب حالا قبل از این که به این سوال پاسخ بدم خواستم بگم که این یک رسم و سنت بسیار اشتباهیه که در جوامع عشایری و روستایی لرنشین رواج داره. حالا به خاطر همین رسم و رسوم متاسفانه چندین نفر کشته شدن به صورت ناخواسته. حالا وقتی مهمونی به عروسی دعوت میشه و میزبان به استقبال اونا میره، برای احترام گذاشتن به مهمانا تفنگ شلیک میکنن و مهمانا به خاطر اینکه جشن رو تبریک بگن به خانواده عروس و خانواده داماد تفنگ شلیک میکنن. یعنی یه نوع احترام گذاشتن و خوشحالی کردن. اوکی. حالا من این سوالو میخونم، کامنتی که دوست عزیزمون گذاشته نوشته خب یعنی ما دیگه اون خروپف دوستت را نمیشنویم. من واقعا باهاش مشکلی ندارم، حتی میتونه بیاد همینجا بخوابه و با هم رفاقت و دوستیمون رو داریم، ولی خب گفت من نمیتونم با همچین حقوقی کنار تو کار کنم. خب منم بهش گفتم اگر میبینی جای دیگری بیشتر از من بهت پول میده حتما این کارو بکن، چون من واقعا توان پرداخت پول بیشتری رو ندارم، چون من به غیر از بدهکاری خودم هم باید به خواهرم پول بدم و همین که یک کمک کوچیکی هم به مدرسه بکنم.
خب دیگه درباره پخش زنده سوال کردیم که چرا زیرنویس نداره. خب زیرنویس کردن ویدیو یک پروسه طولانی داره که باید ویدیو آماده باشه، زیرنویسش کنی و بعد منتشرش کنی. و اینکه من به صورت زنده قادر به همچین کاری رو نیستم و هیچ کنم از ویدیوهایی که زنده هستن به صورت زنده پخش میشن فاقد زیرنویسم. خب دیگه دوستان، حالا من اگر سوالی چیزی داشته حتما بپرسین و سعی میکنم به اونا جواب بدم، به همه اونا. امیدوارم که یک زندگی خوب، شاد و طولانی داشته باشید. واقعا دوستتون دارم. خدا نگهدارتون. زندگی رو مونده تمام زندگی زیر